اقدامات بعد از عمل در واقع به اندازه خود عمل اهمیت داره که انشالله یک عمل خوب و موفقیت آمیزی داشته باشین. عمل‌ها از صبح تا عصر معمولاً انجام میشه و زیبا جونان عزیز از تا شب ترخیص میشن. قبل از ترخیصشون تامپونشون کشیده میشه، تامپون چرب کوچیکی که هست کشیده میشه و مریضا ترخیص که میشن وارد خونه میشن ما توصیه میکنیم که شستشو و قطره پماد رو شروع بکنن. معمولاً توصیه هم این هستش که هم وارد خونه شدن یه شستشو داشته باشن و هم قبل از خوابشون حداقل و از فردای اون روزم روزی 3 بار شستشو رو بدن. انشالله تا هفته بعدش که مراجعه میخوام بکنن به مطب برای قالب برداری و کشیدن بخیه ها. نحوه شستشو رو من به خدمتتون عرض بکنم. در واقع بالای سرم رو یک سوراخ کوچیکی بکنید که سرنگ جا بشه. 10 cc در واقع سرم رو میکشین و بهترین حالتش اینه که نوک سرنگ داخل سوراخ بینی بشه، تشو زاویه 30 درجه ببریم بالا و داخل بینی